دوستا و قومای گل سلام مو کری زبدی مو کسته قصه میخواندی مثل مو گفت منی خرگوش و کچوا کسته یا مو که دازر گور کاسه پشتک میگی کد اگر ما بین خرگوش و کاسه پشتک اگر مقابلش نه کدام شکسته جیت نه مگه خرگوش اگر چی بسیار تیز است لیکن او کسته دیسترکت میشه وشی طرف و طرف میشه لیکن در مقابل ازو کاسه پشتک کسته سلو موره بس مطلب مورال استدی شی بود که مطلب سلو این استدی وینز د ریس مطلب که تو بیشک رفتار تو مثل کاس پشتک وری استی باشه لیکن اگر تو فوکسد بودی تو سیدا د مرای خو رفتی بس تو کسته سر خرگوش بسیار جتنی الان که خرگوش بسیار رفتارش تیز جم زده موره لیکن مسئله خرگوشی ترسته که کم جم زد بس یله باولا کسته تو من کلو دیسترکت میشه امزو خاطر از سر زو کاس پشتک جتنه خب شما هم شاید خنده کنین مگه یار تو کلان ورتی که موم آماده مرکست از ریزگی خو قصار پڑاونی کی تمامی مردم خبر است لیکن حقیقت است که این استوری بار بار ریپیت میشه اینال شما د گلوبال اسکیل مو درو گپ میزنی بس ما پیش از اینکه ما استارت کنم ما میخوایم شما یک مقصدیت از ویدیو رو بگم نه اینال ما گلوبال لیول کسته چین را قد روس چین را بخشش باشه قد امریکا را ما اردوش کمپیریزن مثل خرگوش و مثل کچوا وری لیکن از دیل ازی ما میخوایم یک کنکلوژنی بدر کنم کیو کسته مقصد از یک در صورت یک پیغام باشه برای قوما و خاص طور پر برای نوجوان قوما چرا که ما اونا دعوت فکر میخوایم بدیم استوریا را که قصه خب پیش از این که ما بگم که کی خرگوشه کی کچوا است ما میخوایم شما رو یک چند دو ماڈل ترقی را در دنیا کسته بدم یک ماڈل ترقی کسته ماڈلی ترقی امریکا است که مطلب اورا شما ریپرزنتیشنی از او کسته مطلب یک فلسفیکال تینکینگ از او منی امریکا کسته یک دنه مطلب چیز است یک دنه زو بیلیونرایش است مینا که مطلب منی تک ولا منم تک شما ایلان ماسک شندن بس مقابل از او کسته پیتر تیل هم است پیتر تیل فرق قد ایلان ماسک است که او فلسفر هم است اوریجن چی از جرمنی دیگه از جرمنی ماده هم که ایلان ماسک از ساوت افریقا ماده به هر حال مطلب از خود یک نظریه داره یک تیسیز داره که او کسته مگه کامپیتیشن کسته یا مقابله کسته برای بیوقوفا است بخشش باشه کامپیتیشن یا مقابله کسته برای بازندگان است برای زو آدم است که جنگ بای میده یا مقابله رو بای میده برای او تر آدم است که مطلب بایددنی والا د امریکا کسته لوزر بس د امریکا لوزر د عنوان دوم کسته حساب میشه بس امدو خاطر اون مقابله کسته برای لوزر است اگر تو میخوای وین کنی چیزا کنی تو باید کسته چیکار کنی که تو باید مونوپولی داشته باشی امتر شما مونوپولی گیم را کسته د امریکا کسته مونوپولی مگه د پاکستان کسته اور کروڑپتی مگه اگر شما کسته بازی کرده باشین مثل گیم کروڑپتی وری که مثلا تمام پیسا تمامی چیزا کسته او که جیتمنه و تمام نه صرف تمام پیسا د پیش از او آخری ټیم ما د مابین گیم کسته چقدر کی د مابین از مونوپولی گیم یا مطلب کروڑپتی والا گیم که تو داره هر چقدر که تو اسیتس است هر چقدر که پراپرتیز است بزنس است اونا هم کسته تا دگیری امزو وینر ما بس اینجا کسته یم کسته کانسپت امزی داره بس برای زو که تو مگه مونوپولی کنی تو نمیتنی یک بزنسی که آلریدی استابلیشد است نه تو کسته بدی زو کار کنی یعنی د دیگه زبان کسته تو نمیتنی بله تکنولوژی یستردی یعنی یک چیزی که دیروز جور شده یک تکنولوژی که آلریدی اگزیست نه یک آیدیا که آلریدی اگزیست نه تو نمیتنی بلی زو کسته کار کنی تو باید کسته یک اوتر آیدیا کار کنی که اور کس ازی پیش خبئت دبارش کار نشده باشه بزور کسته اینا کسته فاوندیشنل مگه یعنی تو یک چیزی که بنیادی توتلی نو تکنولوژی ارمیله بس خودم خبر استین که تقریبا پیشنه 50-60 سال یا 70 سال کسته امریکا منیزی میدان واقعا کسته دنیا را بلیش جید کدن گلوبال والا کسته چیزا بده اینال ما برای چندنه مثال شی برایشم کسته میدم که مطلب چقدر مطلب امریکا در لیاس پیش بده اینال در عنوان مثال مو مسئله جی پی اس میگیره تمامیشم خبر استن که گلوبال پوزیشنینگ سیستم مگیال تمامیشم استعمال نه چرا که تمامیشم منی فونی تمامی است نه یگو تکنولوژی است که بقدر عام شده که منی فون تمامیشم کسته گوگل میپ درین گوگل میپ جی پی اس رهی کسته استفاده نه دیگه
باز شما من گاڑی مورین یا سرسایکل مورین یا پیدل مورین یا بله موتورسیکل مورین جی پی اس میزنن فول زره دید نمشه کس ادرس پرسان کنن شما فیکس ده اگزیکت جایا کسته میرسن نه مطلب تو فول ده نو شارا مورین موخه ترنه دیگه حالا موخه فول اگزیکت شار یا فول ده چیزک مورید دغم شینی خالی ادرس که میگیری بس بله گوگل میپ میزنی بس اونو فالو نه دیگه بزور اگزیکت کسته مور دموجی میرسن نه مود پرسان نیگی कि फ़लानी कारखाना को जाए, फ़लानी दुकान को जाए, फ़लानी होटल को जाए, या फुल द मुन्ना शार मादे कि मुझे खबर नहीं है लेकिन वो पुरसान खो गैस स्टेशन को जाए मतलब पेट्रोल पम्प ज़बान शो द कोयटा के मगर पेट्रोल पम्प को जाए तो गखो मो कि नज़दीक मो मार्केट द को जाए खो नज़दीक मो होटल द को जाए खो नज़दीक मो पार्क द को जाए खो नज़दीक मो कस्ता अस्पताल द को जाए खुलासा हर चीज़ की तो पुरसान करनी तो कस्ता गा एड्रेस शमीदा तो मोरी दिगे इन्हीं कस्ता طاقت جی پی اس است بس نه صرف مطلب برای شما که صرف گوگل میپ را برای شما ورده بلکه میلینگ سیستم ریال شما تو که است فیدکس است نه مثلا که میره سامانار میره از یک ملک دیگه ملک که است گلوبالی از یک جای دیگه جای که مبره ساماناره بله یک تریکینگ سیستم داره دیگه نال تو خو یا موتر که است اوبر پورا یک نو ټیکسی خودشون خبر هستن که ټوټل یک نو کمپنی که ماده ال اوبر که از دیل از خاطر تروی جی پی اس هی پاسیبل شده دیگه ال اوبر خودی کمپنیش که است ټیکسی ات نداره لیکن تو مردما که است مو چیزار که است از خاطر جی پی اس که است مردما اوبر که است ټیکسی کی ټیکسی از دیگه مردم از ड्राइवर ही از کمپانی नहीं است लेकिन वो मुसाफिर गखो बोर नहीं फलानी जाए कैसा तो बोर मुसाफिर बोर बजू टैक्सी वाला मोर मुंज मुसाफिर पैदा न फिक्स दे जगेशी थ्रू जीपीएस मुसाफिर बाल न मुंज के रसंत बस पैसे कैसा तू اوبر پینی بز اوبر کست تاکسی ولار پینه بزو خبر بشه خو اینی کست مسافر از اینجا بال کد مسافر از اینجا برد بز اینی قص باید و کست کرایه بگیره تو قیمتاش تو خیلی تمام طاقتی چیز است تمام طاقتی جی پی اس است دیگه نه بز همونطور گفتم میلینگ سیستم من ایره اوبر کست دو از خاطر ازو کدن بز از خاطر امروزی خو اسمارت فونا کست شده بز علاوه ازو کست یالی پورا روباتیکس سیستم که شما کسته در توی زو که دمانی مختلف فیلدا که شما منین تمام امزنا کسته یک ریزنج کسته جی پی اس استعمال یال مطلب شما وشنه که توتالی اتوماتیک کسته کار است سلف درایوینگ که نارمو کار میگه سلف درایوینگ ترکس ماده ड्रोन्स است که تو از یک جای دیگه جای کسته مبره بازو کدام بهتر که یالی کرده اگریکلچر توتالی اتوماتیک اگریکلچر میشه نه فارمینگ که میشه خالصی پیش شما خودم خبرن گاو بود قلبه بود کسان بود و بیجدادو بود و سمپاشی بود و تمام کسته هیوی کار بود نه میوار پیک و پیک و عالی یک بلوک فارمایی که در اوماین نو کسته تمام شی اتوماتیک کسته میچله خب باز اینا بغیر جی پی اس کسته پاسیبل نبود خب امی جی پی اس کسته اصل فوج امریکا جوړ کړ فوج امریکا کسته جی پی اس جوړ نه بز ناخ برای جنگ و برای استعمال کرد بزرگ کستمی ده کمپانیای پرایوت کمپانیا بز از دیلیزی پرایوت کمپانیا شما وش کردن که نه صرف سیل فون آمد اوبر وری کمپانیا آمد فیدکس وری کست کمپانیا آمد اتوماتیک فارمینگ است از دیلیزی برو بداشت یعنی منی امریکا کسته خالی جی پی اس کسته سالانه بجٹ منی بجٹ سالانه کسته امریکا $1 trillion کسته اینکم میده $1 trillion برابر 1000 بیلیون است بیلیون دلار است دیگر شما خود چه خواهستن که پاکستان که برای قرض که مرا برای 4-5 بیلیون کسته دبل میکرد دیگر تو خیلی $1 trillion یعنی 1000 بیلیون دلار کسته خالی کسته از دیر چیز از خاطر یک اینویشن یک نو چیز که تو برو بدرمانی مطلب یک چیزی که اگزیست نمونه تکنولوژی که تو رو جرمونی کسته اینی کسته ماڈل هست و دویم کسته اینترنت هم کسته خودشون خبر هستند که کمیونیکیشن سیستم که فوجی جور کرده مطلب بز ملکی کمپانی اخمیده بز از دیل امزو کمپانی کسته الفابیت که شما کسته در نام گوگل میشناسین کمپانی بز ملکی کسته امیزان که مطلب هر چیز سودانه گرم کسته سوپرمارکت آف د ورلد کسته سوپرمارکت ورلد است که امیزان پوری دنیا هر رنگ سامان در پوری دنیا کسته سپلای نه مایکروسافت است
شما مایکروسافت خبر دیگه پورا کامپیوتر ها و پورا آپریتینگ سیستم یک سری کامپیوتر ها که است از مایکروسافت ولیش است و میتا که شما که فیسبوک هم بس خالی فیسبوک خونی حکومت خوشمار اینستاگرام جور منو گاگل جور منو منی ای آی است و غیره و غیره که است دیگه نالی امینا که است تقریبا امی از اینترنت که مطلب پلتفرمایی که امریکا جور کرده خودش خبر این حال تو فیسبوک یک پلتفرم دیگه نه پوری دنیا که است بله فیسبوک کارن حتی که ما برای فیسبوک که تقریبا فری کارم دیگه ما ویدیو جور منم خو کامرا ما اسپیسیس خود خریدم خاندور ما اسپیسیس خود خودم تایمز خود خرج نم یک ویدیو ریکارد نم بزمیر ما ادیتینگ منم بزمیر ما پابلیش منم تو چقدر ما درو تایم و وسایل ریسورسز که است برای خرج نم نه تالنت خو استفاده نم تایم خرج نم پیسه خرج نم تمام چیز خور لیکن ما که اپلود نم برای فیسبوک بس فیسبوک هی که است درو اینکم منه نه بس رنگیز ما که است میلیونا انسان است که اکراس دنیا که است اونا فری برای کی کارن برای فیسبوک کارن تو فری برای یوتیوب که است که مو من دختیم تو مو برای گوگل که است درو کارن مو سرچ منی مو در فری درو که است برای گوگل هی کار منی نه دیگه تو کو مطلب یک پلتفرم که جور کردن پوره دنیا یک بلوک اکثر مردم فری برای این کمپانیا که است درو کار می فری بغیر چیزا که است پیسه خم خرج نی تایم خم خرج نی چیزی خم خرج نی دیگه تو مو کمپانیا که است کلان می چک مطلب پورا پلتفرمش جور کرد زمزو خاطر این کمپانیایی که مطلب بیسد اون اینترنت است سالانه امریکا که است 2.4 تریلیون دلار میتونم که ما دوباره میخوام ریپیت کنم که 1 تریلیون که است برابر 1000 بیلیون دلار است بس خام خاط است اقتصادی امریکا که است کتم خب اینالی ما که است مقابل زی ماڈل چینیز رو میگم خب ماڈل چینیز چیز است ماڈل چینیزی طرح است که اونا چرکی تو کی میخوایی ریسرچ ان دیولپمنت بریزی 2 تریلیون دلار خرج کدوم میخوایی نه سالها ریسرچ کدوم میخوایی سالا اینوست کدوم میخوایی آدما را آوردوم میخوایی سیستم بیلد کدوم میخوایی بزینا کس بریزی بسیار زیاد پیسه خرج میشه لازمی که هر چیز کامیاب شه اگر ما شمول ناوی 5-6 تن کمپانی رو داد میخواد مقابل ازی هزارها کمپانی دیگه بوده که آماده دن وجود داشتن لیکن اونا از بین رفتن خب اینا ما مقابل ازی که چاینیز ماڈل شما رو ببینیم خب چاینیز ماڈل چطور ما در امریکا که است 1954 که است سولر سیل جور شده تقریبا خب بنیادای سولر سیل که است در امریکا اشته شد لیکن سولر سیلی که در امریکا جور شد او ایج وقت مطلب که است در دسترسی مردم نرسید چرا در دسترسی مردم نرسید چرا که سولر سیل یا شما شمسی توانایی میگیم یک است بسیار زیاد اکسپنسیو بود بسیار زیاد گران بود از واسه مردم برو بدر بود مطلب از او که مطلب تو میگرفت یک سولر سیل در ولی چت خم زدی بجلی میگرفت از او که تو از شما دو وارد مدر نگاه مطلب اینجی هر استیت از خود مختلف پرایوت کمپانی هست که تو از او بجلی میخری از مو که است کیس از مو نایسی است من نیویورک است یا خاص طور علاقه از مو نایسی است بس این شما از وابرا که میخرین یا موز نایسی که بجلی میخری و ارزانتر است نسبت از اینکه مثلا ما سولر سیل دیم ما است از بخریم چرا سولر سیل از بس کی کلو اکسپنسیو تا کیش کار میشه تا که مثلا چاینا منی چاینا که منی میدان مایا اونا که است از خود اسکیلینگ مونه اسکیلینگ مطلب چی است که تو د کلان پیمانه چطور پیداوار منی امو اگر تو یک چیز رانه تو مطلب اگر از او 5 دادنیش جور کنی 100 دانه جور کنی 5 دادنه جور کنی فول گرانه برید اگر امور که تو 1000 دانه یونیت جور کنی قیمتش ارزان تر میشه اگر امور تو 1,00,000 دانه تیار کنی قیمتش زو کدام تمام بره چرا که ریسورسز و وسایل تو مو دیگه نه بنادی دیگه تو زمین داری و ماشین داری و آدمای اکسپرت داری خالی تو مطلب پیداوار خاص زیاد خام مال که مریض استفاده بزنزی خاطر چاینا زد سالها تا که سولر سیل آماد چی قسط آماد 80% قیمتش که است تا پرید دینوان مثال اگر تو یک دنوز 160 اگر تو یک دانه سولر سیل میخریدی که دانه 100 روپیه باشه ما خالی برای آسان کدوم کوبدی بس اینالی که تو بخری مو یک چیزی که اوتیم 100 روپیه بود یا کس در 20 روپیه رسیده 100 روپیه تو خود 20 روپیه تو بس 20 روپیه چکار شو کس افوردبل میشه بس لیکن چرا که چاینا هی تنیست ایجاد شد امریکا کرده لیکن اسکیلینگ از اور کس کی کرده اسکیلینگ از اور کس چاینا کرده چرا چاینا کس نه صرف افرادی قوت کرده در کلو کارخانه
اندرخته بس کلو مارکتی کلان داره، بس کلو انجینیرز داره، بس هر چیز که در کلو پیمانه شده شما خودشم در ساده زبان دیگر چیزی که تو در پوک میخری ارزان است، هر چیزی که تو در پرچون میخری او گران است دیگه. دکانای پرچون خود دوزو بنیاد میچله دیگه، اونا از کارخانه یا از بازار که است در سیاوی پوک میره بزرگ که است دانه دانه پرچون که است سودانه. بس فرق ما بین توک و پرچون که است اون مو دیگه خرچه خانه شم موشه، پرافیت شم موشه، کرایه دکان شم موشه، بیل بجلی شم موشه، بیل گیز شم موشه، کاست ترانسپورت شم منیم زوم موشه، کاست پیکیجینگ شم منیم زوم موشه، تو تمام زو کاست برو بدم شه که تو که ما بین توک ما بین پرچون. بس زو خاطر چاینیز که است در حسابی توک پرودوس کدو چیز است، زو خاطر قیمتار که است بسیار زیاد تام کرده. پس چاینیز که اینوویت نمونه تکنولوژی در اوتر نمونه تکنولوژی که یستردی است امور که است دخلان پیمانه اسکیل ما که است یک مثال شده دم بزینمزی سولر سیل چاینا که است سالانه 390 بیلیون دلار که است کماینه ما باز شمار دارم 1000 بیلیون 1 تریلیون دلار میشه. خب بعضی از امریکا خود بسیار کمانه لیکن بعضم ایماون شکر شما تو خیلی بسیار کانه 390 بیلیون دلار خود ما گفتم که پاکستان برای 5 بیلیون دلار قرض دیگه گاهی پیش IMF مورا گاهی پیش امارات مورا گاهی پیش سعودی عرب مورا خود خبر هستند که یک بلوک ریستریکشن از خاطر ریال که افغانستان که مطلب آپریشن نمیتونه جنگ نمیتونه که ترس مخوره که قصد بلوچستان بره عملی میشه در خیبر پختونخوا میشه که نه نمیتونه گویش چیز خاص که مطلب پاکستان طاقتش زورش داره اقتصادش نداره. دیگه که است دیگه مثال چی است که ما شمول بدم او که است قدم زیر ریلیتد در سولر سیل است. بس اونا که است نه صرف ورکت بس اونا که است لیتیوم بیتریز که است جور کدو شروع کردن چاینیز که است. بس برای از که تو لیتیوم بیتریز جور کنی بس تو باید که است برای زو مینرالز که تو دکار داره الیمنتس که داره دکار داره هیوی میتالز که تو دکار داره بس تو برای زو که است تو باید پروسسینگ کنی چه خوب مزمنی خارگری کلان پیوانه تو میگری ورکست پروسس نی تاکي تو پیوریفای کده برو بدر کنیم تک مثلا آینگ خود سنگ است نه خود تو در صورت سنگ خود تو آینگ استعمال نمیتونی باید سنگ میده کنی کیمیکل والا کست پروسسینگ کنی یا ورکست ملت کنی آینگ شر جدا کنی از منی سنگا بعض و آینگ زور کست تو استفاده میتونی بعض و آینگ تو بتونی ده فولاد تبدیل کنی یا ده استیل تبدیل کنی بعض تو کست مزید کست تو استفاده میتونی نه بس اینجا هم میترسته ریال خولیتیم کسته حالا مقدارش کسته کام است بس هم زو خاطر کسته و ریر ارت میتالز که شما نامای شرشنده نگیت ما کسته بس چینا مور رفت که مطمئن ما طرف لیتیم بیتریس بروم بس امو ریر ارت میتال درو کسته پروسسینگ شی که کدن بس اینال کسته تو منی چینا دامینیت کسته چینا بلی امریکا لا پابندی زد که مایناش مور نمیدم وقت که اونا بلی چینا پابندی زد چینا بلی زنا پابندی زد نه بس مو لیتیم بیتریز که اونا که جور کت بس خودشم خبر هستن که اصل انویشن که امریکا کت اول امریکا هی کت مطلب الکتریک کار جور کدونه خودشم خبر هستن که الکتریک کار در امریکا جور کت تسلا کمپنی نام شی بزورم کست دمنیش ای آی رم که ورد توتالی کست سلف درایوینگ رم که دمنیش ورد تو انویشنی سلف درایوینگ انویشنی الکتریک کار لیتیوم بیتریز اینا تمام در کجاست اینا تمام در امریکا شده لیکن اسکیل زور کسته چیکار کرد اسکیل زور کسته در چاینیز شد حال تو منی که لیتیوم بیتریز کلانترین پیداوار شی منی دنیا نه صرف لیتیوم پروسسینگ شی که از منی زو ریر ارت میتالز برو بدرنه ولی زو توتالی دامیننت کسته چاینا است لیتیوم بیتریز که جورونه چاینا است الکتریک کار که درو جورونه سر امریکا کرده درو زور میشه بی وای دیر کسته شما درو نام شینده چرا کی ایجاد نکرده چاینا لیکن اون کس اسکیل تنیسته و کارخانه که در لیول که جور کنه پس اینال مو کس دو کس دو ماڈل داشته نه اینال مثلا اگر شما میخوام یک پوینت دیگه هم کس اینجا اضافه کنم اینال اگر شما خبر باشین اگر شما دیگه منده باشه یک دور که اوباما صدر امریکا بود جخشور ازوی بود که یار امریکا کس بسیار زیاد دیپندنت است برای پیداواری تیل خب من میخوام که الکتریک کارم که ما بریشیم که است بگم که مثلا که است یک پیش از اینکه مثلا ما که است زیاد جمعیم که اگر یک پوینت ما میخواستم بگم من مطلب شما گفتم که چینا که مثلا چیزام نه سولر سیل که جورنو 390 بیلیون دلار نه اینو ولی که است بریش بده لیکن اگر مو سولر سیل را فقط لیتیوم بیتریز را
قد رير ارث ميتالز را و اميتر كستا مو قد چیزا كستا مو بيجري قد الكتريك كار امی ارسه فیلدگر مو کمباین کنی اینا كستا سالانه چاینا را كستا 2.1 تریلیون دلار آمدنی میده. 1 تریلیون 1000 بیلیون ما خالی میخوایم برایشون بگم کی مقدار چقدر کلام است دیگه. تو کو اینال ما برایشون كستا دو ماڈل ایشتم لیکن ما اینال میخوایم یک گاوی دیگه بگم پیش از اینکه مطلب مو پیش پوری کی د لانگ ترم جیت من خرگوش جیت نه یا کچو كستا جیت نه مو كستا پیش ازو میخوایم یک گاوی دیگه بگم. شما مدت من د دور اوباما که بود مفتیار امریکا كستا زیاد دیپندنت است بله تیل بس مو كستا باید یک است یک ولنربیلیتی است یک ضعف است بله اسمو مطلب دیگر دنیا كستا بله اسمو کنترل میتونه. بس همزو خاطر ناره کلین انرژی كستا زد نه بس همزو خاطر برای گفتیار مو كستا باید پالیسی جور کنی حکومت كستا باید مانیفکچرینگ استارت کنه کمپنی‌ها را كستا بگه که شما دایرکشن چی طرف باشه که مطلب از برای تیل كستا مو بور طرف کلین انرژی. بس همزو خاطر خودتون خبر هستین طرف سولار سیل طرف ویند ترباینز و طرف الکتریک کارز و طرف الکتریک اوونز و مطلب زیادتر چیزا مطلب گیس را موزغول پس کنی تیل را كستا اول مو كستا پس کنی ترکای الکتریک شنا ترین الکتریک شنا جازار كستا مطلب هر مینز که میتنه. بس همزو خاطر مطلب میسیف كستا دکلان پیمانه حکومتی پروگراما كستا بریزی در دور اوباما شروع. بس جو بایدن خود چه خبر است که اون نایب صدر اوباما بود. بس همزو خاطر وقت که جو بایدن صدر شد او پورا اکنامیک ماڈلی امریکا را هی كستا بنیاد کرده بله چیزی اشتد بله کلین انرژی اشتد و امریکا كستا حکومت چی منیزی تریلیونز اف دلارز كستا انویست کتا که مطلب کلین انرژی را بایره. لیکن دوخ باوجود امزو که امریکا او قدر کرو پیسه خرج کرد لیکن حکومت امریکا سکیل نتنست. الان که هر کس که تسلا می خرید حکومت کستا تکس ریبیت میداد یعنی دیگه حساب کستا حکومت رو فری منی میداد یکی سه پیسه تسلا گاڑی که می خرید یکی سه شیر حکومت رو میداد پیسه شیر میداد در دیگه زمان کستا. باوجود امزو که حکومت قدر کرو پیسه منی زیاندخت نتنست. در مقابل زو چین كستا جيت کرد نه صرف سولار سیل كستا در برای دنیا كستا درو چین میده الکتریک کارز درو میده لیتیوم بیتریز میده ریر ارث میتالز میده دیگه. نال كستا چاینا در تقریبا كستا 40 تا 50% الکتریسیتی یا انرژی که در من چاینا کنزوم میشه از طور الکتریسیتی میشه. تو مقداری کامیابی او پالیسی را امریکا جور کرد ویژن از امریکا بود پالیسی از حکومت امریکا بود اونا پر اقتصادی نظام خوب لیشش لیکن او ماڈل كستا چینایا توخ کد یاد گرفت اپلیکیشن چاینیز کد اسکیل چاینیز کامیاب شد. تو 40 تا 50% امزو خاطر اینال شما توخ کن که درو دمونی گلف کی جنگ است و چیزا كستا بند نه بلیش كستا استریت آف هرمز كستا او کی بند است یا شما که تنگه هرمز میگن تنگه هرمز بنده امروز تنگه باب المندب برم که است درو میخواد بند کنه خو یک کلان و اون که است بلک سی که است اوجی که مطلب چین روس که درو تیل پرودوس نه خمنات ام کلان پرودوسر هم نه دیگه و او طرف که مطلب از جنوبی امریکا که مثلا ونزوئلا تیل پیدا میکرد اور امریکا ولیش گرفت. تو باوجود موزیکی از جنوبی امریکا که تیل میاد اور امریکا ولیش گرفت خلیج فارس که تیل میاد کلان نیست تیل میاد اینجی که است جنگ شروع شد اینا که است بند شد بس روس که است کلان ترین تیل پیداوار بود اونجا که است امریکا اونجا که است اوکراین قد روس درو جنگ از اونجا که است تیل تو تمام جای درو تیلا که است درو من دنیا پیداواری تیل خواسته لیکن ترانسپورت شی کاربار تیل که است بسیار تابرده نه بس که مدی تیل که است بسیار زیاد بال مرفته. خب دیگه امروز خودشم خبر هستند که یک بیرل چی $91 که است بود نه دیگه باوجود امزو که است چین درو نقصان نمونه. چرا نقصان نمونه؟ چرا که او بله تیل که است ریلاینس خود بسیار کم کرد بسیار کمیابی او پالیسی حکومت امریکا جور کرد لیکن چین خود امریکا خود تیل داره گیس داره که چین خود نداره نه باوجود امزو که تیل گیس نداره لیکن تو قد کامیابی درو نقصان بالدونه. چرا که پالیسی هایی که امریکا جور کرد ویژن دونا کرد لیکن اپلیکیشن چی اینا کرد لنال مقدار انرژی که اونا من زیادتر الکتریسیتی و زیادتر الکتریسیتی اونا زیر سولار سیل نه سولار سیل خودش پرودوس نه ویند ترباینز است کولز است بس تو
بس دیگه کسی قصدی رو نه تیل خردت ذخیره کرده دو خو علی دیگه پس خودون کلان عظیم ذخایر تیل کسی برای خود جورم کرده تو خونال باوجود از اینکه اونا انویت نمونه درو لیکن اسکیل که مونه پس اینا تو مو ماینال کسی میتونم کمپیریزن کنم بس برایش مو کسی کنکلوژن کنم که موضوعی لذی چیز سبقیات گرفته میتونه تو خونال ما برایش مو کسی دو ماڈلشتم ماڈل امریکا بسیار خوب است شرطی است که تو انویت کرده انویت فاوندیشنل انویشن کنی بنیادی یک टेक्नोलॉजी की एग्जिस्ट न होना तो टोटली एक नव टेक्नोलॉजी कैसा द वजूद माई अगर तू इतरमुनी बस तू कैसा चल कि तू कंपटीशन न दे तू मुकाबला न दे बस तू कैसा शुरुआत ना वो फाउंडर वाला कैसा या पायनियर्स वाला तू कैसा एज दे तू असर दिखा के दे एक जोर दिखा खो खबर नहीं ये टेक्नोलॉजी को ही जोड़ करे बस हम जो खातिर चल कि तू शुरुआत से तू मनी बस तू मेरे तनो पहला कन बड़ी पूरी दुनिया मार्केट पूरी दुनिया कैसे पेश दे ये मॉडल बसियार जोर लेकिन मसला कदजी मॉडल ये है कि कैसे कास्ट इनिशियल कास्ट ज़्यादा तू बायत ब्रेजी की ट्विटर चुनी बायत तू कैसे मैग्नेट बाशी तू कैसे बायत अंगोबा बाशी की अस्परी पूरी दुनिया बेहतरीन मज़ार कैसे तू कश कर दे मुल्क खुबैर व न सिर्फ कैसे तू रुबैर और कैसे तू ट्रेन कनी बस तो रिटेन यानी उनाउंच कैसे भिशन इसी से कुछ बड़े सुख कष्टकार करना बस तुम मेक श्योर बनी कि ये गो नो आइडिया द गो जाई दुनिया की का फैदानश ने कि खर्च तुम का मुकाबले तो मेरे ख्याल तमाम नो आइडियाज के माया बेहतरीन आइडिया द मनी मुल्क तो ही पैदाश बस तू बाय बरेजी मॉडल बाय तो कैसा मैग्नेट वाशी की बेहतरीन माहौल जोड़ कनी बरेजी बेहतरीन मगजाई दुनिया तो इंशकाश करे زمزم خاطر آمریکائی پالیسی داشت که مثلا بهترین مغازه دنیا که است استودنت هم رفت ترینیداد کشف کرد میورد ملک خو از پوری دنیا بازونا د یونیورسیتی اخونا ترینینگ میداد بازونا که است خوب د ماحول زیبان چیزیش که مشروط خوب تالنت خود داشت تعلیم هم میدی تربیت هم میدی برای کمپانی خود میری بازونا رای چیزا مونی بازم خاطر استودنت هایی که د امریکا میماد دونا که است 80 تا 90% چی اونا د امریکا میشیشت लेकिन गुफ्तम की बसियार खूब मॉडल है ये मॉडल तूने मेतने बीट करनी लेकिन बरेजी का दो मसला है या अव्वल मसला है कि तू बायत मुसलसल इनोवेट कर बोरी हर 20 साल बाद तू टोटली नौ टेक्नोलॉजी बाई अगर नौ वर्दी तू अजीम मैदान के चाइना तो बीट बस बरेजी की तू इधर कनी डोमेस्टिक खुतने में तने बायत तू कैसे तू मेक श्योर कि टैलेंट की दुनिया में नहीं बाय लेकिन मसले अमेरिका दरो ही तरम शक मरी अमेरिका खुद तबा खबर इस की सियासत कैसे दरोई मैदान खराब बने एक चीज़ की अमेरिका कैसे ये वो 7 साल 19 साल ज़्यादा दूर जोर कदरत लेकिन ये नाली की सियासत की माया की सियासत के ख़ास तौर पर द खिलाफ ये मुहाजिरात हैं उस सियासत कैसे दरोई बदलना एक बड़े मर्दमाई के फुल टैलेंटेड मर्दमा बदुना कैसे रफ्तान द चीन रफ्तान या द ऑस्ट्रेलिया मोरन या द कनाडा मोरन दरिगा मुल्क टैलेंट कैसे मतलब ब्रेन ड्रेन कैसे दरो रिवर्स ब्रेन ड्रेन मशज़ीन जी बेहतरीन मगज़ाई की चीज़ दस्तान ख़ास तौर पर की अगर तो माहौल बरिश इश्तों बाशना फुल कलान लेवल हुकूमत दार रोज़ कैसे पैगामाती द खिलाफ मुहाजिरा वाला गब्ज़दशन एक बुल्क मर्दा बदल मशर ज़ुम यारी फ्यूचर्स मो इंजी सेफ नहीं दिगा हर रोज़ के स्तु एक नौ पॉलिसी या एक नौ कानून एक नौ चीज़ बाय तो मुझे इंजी खुद खबर हुकूमत कई गो नौ कानून पास करने गो नौ चीज़ पास करने की बरेज तो या तुम यार बरेज मत सेफ नहीं है फ्यूचर्स मत सेफ नहीं फ्यूचर रोला टाइम नहीं है तो अल्टरनेटिव सोच में अल्टरनेटिव या ऑस्ट्रेलिया मोरम या कनाडा मोरम या न्यूजीलैंड मोरम या के इस्तेमाल यूरोप वो मुल्क देश मोरम बज़कर तू चाइनीज़ नेटिव चाइनीज़ भी खुद मुझे या ज़िक्र बेहतर जा खमर चाइना खमर दस बेहतर जॉब ऑफर बेहतर इज़्ज़त मर मिलाऊं शा इंडस्ट्री आदर ग्रोन बेहतर इकानमी ist बेहतर मौक़े ist तो खाम बस हमज़ो खातिर किस तरह ये कलान तरीन ख़तरा ist बस हमज़ो खातिर वो चीज़ की तरह वो अमेरिका hurt मने in long term बनज़र ज़मा कि मतलब मेतने fail करना वो कैसे सियासत जस्ता बस ونمزو خاطر او سیاست کسته مچر مثال خرگوش دادم مثال اون است که تو جم کٹ جم بزنه کلو خوب اینویشنز کردن الان ما مثال جی پی اس دادم مثال اینترنت ما دادم خب کٹ جم پای دیگه سر دیگه دنیا بسیار زیادی تکنولوژی ادوانس پیش است اما تو خرگوش جم مثل فوت تیز مور لیکن سیاست دیسترکشن است
سیاست اون موسه دستانه که خرگوش جمع بزن باز وقت که چیکار میشه وشی میشه این طرف تو اون طرف تو اون طرف دیگه جای استعداد شد طرف تو اون طرف تو اون طرف تو اون زیاد جمهور که تو دمنی ریس است اونو دیسترکشن رنگ خرگوش لیکن چینایی که است چیکار نه وش است بیار مو که است زمینی غربت بدرش دنی مو که است ملک ترقی کردنی است بدونا باوجود از اینکه اونا نو اینویشنز نتونستن همون چیز اینویشنز که بودن امور در رو میگیره سکیل منن برای اینکه که است فیکس فوکس استن دگو جنگ نمورن د جنگا اختنا منن خطر گید زی ملک چنگوش گید زی ملک چنگوش گید زی چنگوش گید درون ملک خطر دزی چنگوش دزو چنگوش پس منی جنگ د جایزی خطر د جنگا و د سیاست اخته کنه ملک است فیکس برای خطر گولشته طرف هم زو که است بوره پس د لانگ ترم که است چین که است اینویشن سلوه رنگ خرگوش وریه لیکن چرکی امو اینویشنی ایجاداتی که دیگه که امور کی میگیره اسکیل کی ونه امور فیکس رفتار خمونه اون لانگ ترم در نظر رسمت که است چین جدنا انلس کی نه چین نمونه گوی جنگی کلان اخته کنه که مطلب شواهی جست که مطلب امکان زی داره که چین رینا اخته کنه روس اخته کنه ایران اخته کنه این الواری چین است دیگه اگر چین نوشیار بود خود بچاو خود صحیح اگر نکرد بس اگر بچاو دنیست خوب جدنا اگر بچاو نکرد منی گوی جنگ اختش بس دیگه خود خبر که است تمام طرف بلش جنگاو میشه چین خود اخته کرد یوروپ هم بلش مای استرالیا مای کانادا مای امریکا مای تمامی شی جایی که دیجان جنگاو میشه بس دیجان ژاپن رو مای ساوت کره رو دیجان مای تایوان رو دیجان مای تو گفتن نمیتونی که دیجان ویتنام و ریمول کارلا دیجان کست کشکانه ویرا در دو صورت چین کست میتونم باید اگر چینایی میتونه که مور رنگی خرگوش و خود ریستریکت نمیشن در سیده کچوا و چالنا کست پیش میبرن خب اینالی پیغام برای مو چیز است ما چرا در اختصار کستمون ما صرف برای این نمونه که مطلب شما فن باشه شما انترتین کنم شما کست سات شما کست دیگر کنم اینالی آزرہ دینوانی قوم بسیار ریز است مون رنگی امریکا خو اگر میتن اینویشن کنه خاطر رزوم میتن که ملک کٹای گه سینیم 100 میلیون آبادی داره دیگه بزی قرد کلان رقبت داره بس هر رنگ ماحول داره دیگه دریا داره و سمندر داره و محفوظ است و دشت داره و صحرا داره و هر قسم منرالز داره و گیس داره و چیزا داره و هر رنگ زیبان گبز داره هر رنگ خوراک است هر رنگ کارخانه است هر رنگ ټیلنت است و همین روز پالیسی نرم کنه یک بلوک مردم سر دنیا که است ټیلنت و خالی خود ریورس کدوی پالیسی است که برای حکومتی چیز نیست بعد دوباره که است ټیلنت کش میتونه دوباره که است پیسه و چیزا که است کش میتونه خالی اگر بخوای دوباره کچ وجوش نخو بالکل میتونه دیگه مطلب پتانسیل منی امریکا تانوز است در مقابل چینم کلان ملک است هم از لحاظ رقبه کتا است هم از لحاظ آبادی کلان است پس این اردو که است اینترنل مارکت چمو قدر است که مطلب اکانومی ران کنه آزرہ که است اپوزیت است آزرہ که است آبادیش بسیار ریز است مو برای آزرستان کلانترین مسئله مارکت است تو اگر تو او قدر بازار مونده موچ زنه داره که مطلب تو گوچ سودا کنی که دیلز مو کو کټ سرمایدار برو درشنه کیو سرمایدارا که است بیتنه ټیلنت رکست هایر کنه ټیلنت چیزا کنه یا که برای گوناو انویشنز که است کار کنه پس برای آزرہ یہ است که آزرہ باید خود که است تیت کنه میتره که فیلحال کنه تو باید که است مو طرفی کټ مارکت تا که است بوری مثلا که است عرب ملکای کلان آبادی داره کلان آبادی کلان مارکت تا خودم خبر است ایندیا است چین است یوروپ است امریکا است باید که است گلف کنتریز است باید که است طرفی کټا مارکت تا که است تو کنی افریقا است لیتین امریکا است کټا مارکت تا که است باید خود که است پیدا کنه خود باید از منی محدودیت جغرافیک است برو بده منم آذربایجان زیاد خواهی کنی نه او ملک است تو نمیتونه لیکن برای کاروبار برای بیزنس موقع باید برای خود برو بده کنی از منی جغرافیا نه که تو نمیتونی برای که است مارکت و دوم که است برای که تو ټیلنت کش کنی تو که است باید از خود یک کلچر داشته باشی یک فرهنگ داشته باشی همزو خاطر من بسیار زود برای کلچر برای فرهنگ بزنم خو امی که ما شما مثال یاری کرده که امریکا چر رنگی خرگوش مونه بسیار کټ انویشن مونه لیکن از وقت روخش طرف جنگا میشه روخش که است در طرفی امیگریشن میشه که مطلب این مسلمانه این مثلا عیسائیه این که است سفیده ایش که است سیاه ایش یهودی است ایش کمونیست است ایش یزی است ایش یزوس است تو
اینی چیز که است مثل خرگوش است. اگر یک قوم یک چیز که خود خورده اینزی چیزا که اختکت با وجود امزو که او بهترین مغزا داشته باشه، بهترین که است مارکت داشته، بهترین چیز داشته، کتا کتا جامز نی بس اگر اوش توی طرف شد بس تو انرژی تو توانایی تو ضایع میشه. رنگ خرگوش شوری بس اگه کسی دیگه کس تو کده سلو موره اونا کس تو کده پیش موره. پس ای فرهنگی مسئله، ای کلچرل مسئله. بس امزو خاطر کس باید آزرہ اگر میخوای از منی چیزا کست برو بداشتن باید دل کتا بگیره، باید ریزه چیزا رو کس دیسترکت نکنه، باید منی فرهنگ است تو باید سینه پیراخ باید داشته باش، باید کس تو مخالف چیزا تو باید کس بریزو برداشت کنی. مثلا تو باید تو ای اختلافی که ما بین مسلمان است در نام شیعه و سنی و شش امامی و این اختلافات مذهبی باید تو دیسترکت نکنه. همین که میگه هزاره شیعه و سنی نداره، باید کس صرف چیزا نباشه دیگه، این باید صرف نعره نباشه. تو باید حقیقتا تو باید کس قوم خور از منی تعصبات مذهبی تو کس برو بدر کنی. ایده نشنه که تو بگیر ای یهودیه، ای عیسائی است ما قبول ندارم، این سنی است ما قبول ندارم، این شش امامی ما قبول ندارم، این 12 امامی قبول ندارم، این مذهبی ما قبول ندارم، این لا مذهب است، مذهب کس خدا قبول ندارم، مذهب قبول ندارم. باید کس تو وسعت صدر داشته باشی، باید پیراخی ذهنی داشته باشه، باید بیلی که هر کس مطابق ذهن باشه. هر کس میدونه، هر کس کس میدونه همونطور که دادرگی میگرم، هر کس خود چی دمانی قبر خود چی کس جواب دیست خود خواست. هر کس که به پیش خدا خو عقیده هم میترست، در عقیده مسلمان هست، مگر اگر تو در پیش خدا که موری تو صرف اعمالی از خود تو جواب دادنی است. خو مذهبی نقطه نگام خمیترست، نه تو خو برای پرا قوم خود تو خود جواب دی نیست دیگه. تو صرف اعمال از خود خور، اعمال از خود منگه فمن یعمل مثقال ذره خیر یرا فمن یعمل مثقال ذره شر یرا. تو صرف ذمہ داری اعمال از خود هستی. اگر چی و اعمال بسیار رنگی ریگ قدر دانی ریگ ریزه باشه، بسیار دانه وری فول ریزه باشه. پس اینمی چیزی که است نه بگیار هر کس خود چی میدونه و بهتر میفهمه یک لیول سوسایتی خود تو ضرورت داری که مطابق معیار اخلاق باشه. پس از اون بروش دیگه تو مردم چی کار داره که اون مطلب خلیفه رو خوش داره یا امام رو خوش داره یا مثلا هیچ کس خوش نداره، دزویش مقارنه داره. دزوی مطلب اینی اختلافاتی چیزی که است مثل امزو است که تو خرگوش باشه و تو زیریزی دیسترکشن یا که معاملات زبانه که مطلب شما د زیرو زاکه است وشمنین این مسئله زبان نیه. این مردم خالی زبانه موگه زبان خب بانه اصل ای کست کونترین درد آزرہ است. او کونترین درد چیز است که آزرہ علاقایی تعصب بسیار زده اور کست مودا موگه منطقه گرایی آزرہ او قد علاقه کتم خونی نه منطقه بیسیکلی دیگه. حال شما خود چی خبرین ده کویتم که است ما خبرین ما خیر شاید یکو 100 دفعه ریپیٹ کردم. ناصر آباد والا مومن آباد والا خوش نداره، مومن آباد والا دریاچه والا خوش نداره، او کست پول احسان والا خوش نداره، او کست معلوم نیه دیگه ما نامعرف میش سید آباد خوش نداره، دیگه نچاری خوش نداره، دیگه گلستان تاون خوش نداره، دیگه شاجی آباد خوش نداره، دیگه کست دومسگو خوش نداره، دیگه شزر تاون خوش نداره، دیگه شلی آباد و حسین آباد و معلوم نیه کارخانه اینگ و معلوم نیه که کجا کجا. مطلب هر کس یار موچل که د این جست موز شما کده بهتر است. یعنی منطقه گرایی اگر دیگه تیم یو قز معلوم مشه نمشه د مای محرم مشنین دستای ماتم کی تو برای ماتمی مردم برو بدنش کی بورا ازای امام حسین را ازای امام حسین زیادی مردم مورا خو غمی امام حسین زیاد چی مورا خو تمام مذهبی و بگی فرهنگی گر زمین استوبنی تمام چیز زیاد چی مورا چیز است که مطلب ضد دود امام باره کدی دیگه زید منه وش نه دیگه د سری هر چیز که است زید میشه. ضرورت گفتو ازمونی دیگه شما خودتون خبر هستین د سری هر چیز که است زید یه اصل منطقه گرایی است که منطقه گرایی که است مذهب رم تای پایینه، قومیت رم که است تای پایینه. اون یار ما اگر اینی آدم از منطقه از منی است ما زبان زی لهجه زی گفتار زی بریز مقابل قبول ده باید تمام صرف منطقه هر کس کی مطابق هر کس کی در مطابق منطقه از ما رنگی از مور گپ میزنه بزور کس ما میگم یازره هر رسم و رواج کس منطقه از ما او صحیح است. اگر یگو کسی دیگه یگو لفظ داره از منطقه دیگه اون ما تخمران مسخران، اگر گو رسم رواج داره ما تخمران مسخران. بس باید اینی چیز که باید دادره بفهم که اگر شما ترقی میخواین
باید شما رنگی خرگوش رو دیسترکت نشنن دیگه. دو کتر جمع که زدن وزیر باولو با فلانی منطقه این طرف، فلانی منطقه این طرف، فلانی منطقه این طرف، مو انت خوبی، مو انت خوب استه، مو انت خوب استه، منطقه از مو انت خوبه، انت خوبه، انت خوبه، مو انت خوب مردمی، انت خوب مردمی، این مردم بیوقوفه، این مردم نافهمه، این مردم این طرف، این مردم این طرف است. یکی مطلب مسئله زبان فارسی و مسئله چیز است، یا اصل منطقه گرایی است. یک ما که درو تو یک تعصب است که مردم قد کویته دارن، بس ختم دیگه. مرخ میخواز معلوم ما که میخواز که درو هرچی قصد که رشنیل مردم تو کدوم صرف یک تعصب است قد کویته او دم دوش ده حد زبان نمونده دیگه چیزام کسته قول کسته مای چکر مخر. خب زیال اگر ما بگی آزرہ که در ایران است و فارسی گه میزنه اونا کسته بریز بو قبول نیو که در کابل قبول نیه. نه باید تو باید وسعتی صدر داشته باشی، تو باید کسی مو دیسترکت نشنی. تمام شه آزرہ هستن که تو که چینیز بگی، تو پرتغیز زبان گپ دی، یا تو د کورین گپ دی، تو د فارسی گپ میزنی، یا تو د انگلیسی گپ میزنی، یا تو یک کرته د زبان گودن خلای مخلوق گپ میزنی. اگر تو آزرہ هستی بس آزرہ هستی چای دار زبان. و خاص طور پر د دور تکنولوژی مگار مو کس زبان زورم فای مردم خود تو خبر است تو ترول منی بله فون خود تو اپ انستال تو مگی اپ کس گپ زور د زبان است تو ترانسلیت نه گپ زور د زبان است تو ترانسلیت مردم د غول فون اشته قد دیخ کس گپ میزنه. تو د مختلف جای ملک اموری تو هیچ مسئله نیه که تو زبان زور خبر باشی و تو هیچ مسئله نیه که تو علاقه نار تو خبر باشی، ادرسار خبر باشی، جی پی اس تو رایت رو وازنه ایت کست زبان زور بریز تو ترجمه، زبان است تو بریز تو ترجمه، اینترپریتر اونلاین دبلی فون چه مست دیگه تمام چیز فون چه حل نه. پس مسئله چیز است، مسئله چرت درس بخوریم اون گمان زبان زور نفهم زبان اینا تمام بانه دیگه. د دور مو د دور سیل فون هیچ چیز کست بانه. پس آزرہ باید بله فرهنگ کار کنه دیگه. نال بز اگر مو میخوای تالنت بیری تمام لازمی نیست که خو آزرہ آبادی بسیار کم دیگه. 10 میلیون انسان چه قصد کم یا خو ریسورسز وسایل نداره، بس امو کی فول یک قطر یک خو ریزه آبادی داره، بس امو قدر قطر ریزه آبادی که داره ام یک دیگه خو قبول نمونه، بس ام یک قطر ریزه وسایل که داره امو کسمو دیستریکت مشرنگی خرگوش در سر روی دیگه خلاف دیگه استفاده نه بس زیرو کردی دیگه. بس برای ازی کسته مو زیاده بنیادهای فرهنگی داره که دیستریکت نشنه رنگی خرگوش ورنه باشه. باید کسته نه صرف یک دیگه قبول داشته باشه بلکه دیگه مردم هم برای ازنا که اتریکت کنی بهترین مغازه شرکت است. برای ازی که تو کرش کنی مری ماشرق برای ازی تو باید وسعتی صدر زرد داره دیگه. اگر تو گفتیاری سنیه شوقه مرکز قبول ندارم، انگلیس ما قبول ندارم، یهودی ما قبول ندارم، ایرانی قبول ندارم، عرب قبول ندارم، شیعه قبول ندارم، هیچ کس انزیال سیاسی خیالات داره ما قبول ندارم، هیچ منگولیه ما قبول ندارم. خب بس تو مردم ما را اتریکت نمیتونه دیگه. مردم اونایی که بهترین مغز داره، بهترین تالنت داره، او که بخوای باید قدش کار کنه یا د علاقهش کار کنه او خو میخوای که ما دمزی علاقه ما محفوظ استم همین مردم ما قبول نمونه، اولادهایم منج محفوظ است، سرمایه‌ایم محفوظ است، چیزیم کست محفوظ است. منم گم لوچگار بیرین این تو قبل از مر غلط نگرین. یک آدمی که من علاقهش ما لوچگی نه، دوزی نه، جرم نه، او خو باید تو قبول نکنی. ما درو تالنت رو میگم. مثلا یک آدم است دکتر است، یک آدم است انجینیر است، یک آدم است بیزنسمن است، یک آدم است خوب بهترین سیاسی دماغ داره، یک آدم است دانشور است، یک آدم است پروفسور است. تالنتد آدما شما باید کس دروازهش منی علاقهشون بریز باش، لوچگار نه. لوچگار. خب دوستا کس ما تایمش ضایع نمونم. ما لازمی است ما شاید ما گپ خور رسنده تنیستا باشم. لازمی است که بعضی شما شاید دیگری نکنین قد از ما، شاید د بنیادی مذهبی خیالات خو که شما میگین مو د بنیادی مذهبی باید قومیت منیش نباشه و مو کس دنیا هی کس قوم مست. خب به هر حال ما دزو کار ندارم. یا بعضی شایشم شاید میگین قومیت است، میگن نه مو کس صرف آزره‌ای باشه و در اخیر مو بغیر آزرہ دیگه هیچ کس نباشه و مو قدم زیریزه اقتصاد و قدم زیریزه تنگی خوش است و زور مو صرف پیور آزرہ میخوای، صرف خالص آزرہ میخوای. اون کی منی زبان چی کم آزرہ کم انگلیش گرد میشه و زو آزرہ نیست یا مثلا نزل منطقه از مو نیست و آزرہ نیست. خب اگر زول خیالات دارین خب زور ما دیگه کار ندارم. باوجود شما اگر گو سوال دارین در من کامنت سیکشن لکای کن، اعتراض دارین من کامنت سیکشن لکای کن، بهترین ایده دارین در من کامنت سیکشن لکای کن.
ما کامنتای شما که میخوانم، خوشحال میشم. اگر گو خوب سوال بود که مفاد ما باشه، منیش گو خوب کامنتری بود که مفاد ما باشه، یا گو خوب خیال بود که برای مفاد ما باشه، ما که ضرور برای ویدیو جور منم. خیال خوب بیلین روستیم توق من روستیم خوش شاوتیم توق من شاوتیم خوش. یک جا تشکر.